تو داره چی کار میکنی؟ دارم غذا میخورم. اینطور غذا میخوری؟ باشه. یه لحظه. کن. اومد. یالا. آفرین. پسر داری چی کار میکنی؟ یه قاشق غذا بهش دادم. آرمان تو کی بزرگ میشی؟ کی این بچه بازی تو تموم میکنی؟ این بچه بازی نیست مادر من. این عشقه، عشق. پسرم حرکتای عاشقونه تو برای اتاقت بذاری خیلی عالی میشه. وقتی این رفتارا رو میکنی مردم فرصت پیدا میکنن پشتت حرف در بیارن. مردم نه، بلکه زنداداش زرین. اینو بگین. مردم نه. خب راست میگه. تو هم بنا به موقعیت رفتار کن. هر جایی شروع میکنی. مامان، شما به حرفای زنداداش زرین اهمیت ندین. اون آدمایی که واسه این رفتار برای مردم فتوا صادر میکنن در نهایت خودشون هم همینطورین. مثلا چطور؟ مثلا این که دیشب چه قیافه گرفته بود که ما دیر کردیم بیرون، شام خوردیم، حتی رفتیم فیلمم دیدیم. امشب خودش با خانداداش رفته بیرون، شامم میخوره و فیلمم میبینه. به آرمان اون زنداداش بزرگته و دختر خالته. اون هر چی میگه به خاطر خودت میگه پسرم. اون زنداداش و دختر خالم کم از جاسوس ندارن. همیشه جاسوسی ما رو میکنن. این چه حرفای خاله زنکیه که داری میگی؟ وقتی با زنا بشینی همینا رو یاد میگیری. زنا؟ کجاست زنا؟ من که فقط با بانو. بحث الکی رو شروع کردی. تو چرا اینو نصیحت نمی کنی ها؟ مادر جون من که شما برش کنین الکی، شما شامتونو بخورین. تو بعد از شام چایی درست کن و اتاقم بیار. میخوام باهات حرف بزنم. چشم. تموم شد نگران نباش. بیا یه قاشق دیگه بخور. یالا برش کن، من خودم میخورم. همه از دست من عصبانی میشن. حمایتتون رو نشون بدید. لایک و اشتراک گذاری فراموش نشه.